دوستان عزیز سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. دوستان امروز اولین ویدیو مربوط به پی ام باک 7 داریم. اگر تازه به جمع ما پیوستین ازتون خواهش میکنم برگردید به ویدیوهای اول من و از پی ام باک 6 شروع بکنید. من بارها تاکید کردم، دوباره خدمتتون عرض میکنم که بهتر علم مدیریت پروژه رو از پی ام باک 6 یاد بگیرید که الفبای مدیریت پروژه هستش، به ذهن شما ساختار میده، گروه ها رو به شما یاد میده و شما آماده میشین برای یادگیری پی ام باک 7. توی پی ام باک 6 فرض بر اینه که همه چیز قابل پیش بینی هستش، بنابراین برای کسی که تجربه نداره و تازه میخواد مدیریت پروژه رو شروع بکنه بهتره که از روشی شروع بکنه که همه چیز قابل پیش بینی هستش و به اصطلاح چرخه حیاتی که براش تعریف شده آبشاری یا سنتیه که قبلا در موردش صحبت کردیم. ما تا اینجا پی ام باک 6 رو یاد گرفتیم، با 10 تا حوزه مدیریتی آشنا شدیم، با 5 تا فاز اصلی پروژه که شروع، برنامه‌ریزی، اجرا، کنترل و بستن پروژه هست آشنا شدیم، ابزارها رو یاد گرفتیم و وقتشه که وارد پی ام باک 7 بشیم. میریم که شروع بکنیم. دوستان عزیز، در پی ام باک 7 ما 12 تا اصل داریم که باید تمام تیم پروژه، تمام سازمان و مدیر پروژه بهش پایبند باشیم. 1. نظارت و حمایت. ما باید مدیری داشته باشیم که دلسوز باشه، احترام ایجاد بکنه و نظارت کامل داشته باشه بر سازمان. ما باید ایجاد همدلی بکنیم در تیم، اهمیت به کار تیمی میشه دومین اصل ما در استاندارد جدید. نکته مهم دیگه ذی‌نفعان هستن. مدیریت درست و اصولی ذی‌نفعان، تعامل درست با ذی‌نفعان، شناخت اونها و انتخاب بهترین استراتژی. نکته بعدی ایجاد ارزشه. وقتی ما یک پروژه رو انجام میدیم باید بدونیم چقدر ارزش افزوده داشتیم برای شرکتمون. این پروژه باعث شده چقدر بهتر عمل بکنیم، چقدر پول وارد سیستم بشه، چقدر تجربه بیشتری کسب بکنیم و به طور خلاصه آیا ارزش داشته که این پروژه رو اجرا بکنیم یا خیر. اصول بعدی تفکر سیستمیه. ما باید یاد بگیریم تفکر سیستمی و همه جانبه داشته باشیم و این فرهنگ رو توی سازمانمون ایجاد بکنیم. نکته بعد رهبریه. اینکه ما فرهنگ رهبر بودن داشته باشیم، فقط ادعای مدیریت و رئیس بودن نداشته باشیم و بدونیم اصول رهبری چیه و خودمون رو آماده بکنیم برای چنین موقعیتی. نکته بعدی متناسب سازیه، بومی سازی. این که با توجه به شرایط پروژه، با توجه به محدودیت‌های پروژه و کشور و صنعتی که درش هستیم پروژه‌مون رو اجرا بکنیم. نکته بعدی کیفیته. همونطور که قبلا هم گفتیم در مدیریت کیفیت ما قرار نیست بالاترین کیفیت رو ارائه بکنیم. ما باید با توجه به شرایط پروژه برای مراحل ساخت، برای تحویل محصول خودمون کیفیت رو در نظر بگیریم و اصول مربوط به مدیریت کیفیت رو بلد باشیم. نکته بعدی آشنایی به پیچیدگی پروژه است. بدونیم مفهوم پیچیدگی چیه و خودمون رو آماده بکنیم تا طبق همون بتونیم پروژه رو مدیریت بکنیم. دوستان بریم سراغ 3 تا اصول باقی مونده پی ام باک 7. یکی از اونها ریسک هستش. مدیریت ریسک به معنای واقعی، نه اینکه فقط ریسک‌ها رو شناسایی بکنیم و براشون یک استراتژی بذاریم و بهش عمل نکنیم. ما باید بهترین پاسخدهی و بهترین استراتژی پاسخدهی و همینطور کنترل اجرای اون رو داشته باشیم در مدیریت ریسک. نکته مهم بعدی مدیریت چابک و مدیریت بر اساس شرایط محیطی هستش. اینکه بهترین عکس‌العمل رو داشته باشیم به شرایط محیطی. و اما آخرین اصل تغییر. بلد بودن تغییر، شناسایی تغییر و عمل کردن به گونه‌ای که آینده بهتری داشته باشیم. ما باید تغییر بکنیم برای اینکه آینده سازمانمون از حال سازمانمون 100% بهتر باشه. بریم سراغ 8 حوزه دیگه که مربوط به حوزه‌های
عملیاتی میشن و ساختار اصلی این ورژن رو تشکیل میدن. دوستان عزیز، طبقه بندی مهم دیگه مربوط میشه به 8 حوزه عملیاتی یا اجرایی و بعضی از اونها تکرار آیتمایی هست که قبلا بهش اشاره کردیم که بعدها بهش میپردازیم. توی این ویدیو فقط قرار ساختار اصلی ورژن جدید رو یاد بگیریم، ذهنمون آماده بشه و بعد بریم تو دل هر کدوم از اونها. اولی ذی‌نفعان هستش. دوستان چرا اینقدر به ذی‌نفعان اشاره میشه؟ چون اصلا ما کار برای ذی‌نفعان انجام میدیم. ما وقتی یک پروژه رو انجام میدیم که مین کلاینت یا کارفرمای اصلی داریم. ما وقتی پروژه رو اجرا میکنیم که مشتری داریم و وقتی نتونیم نیازهای کارفرمای اصلی و نیازهای مشتری خودمون رو بشناسیم و اجرا بکنیم، اصلا هدف دیگه‌ای نمیتونیم داشته باشیم برای اینکه موفق باشیم. نکته مهم دیگه کار تیمی هستش. اهمیت کار تیمی و این که ما نمیتونیم جزیره‌ای عمل بکنیم و وقتی که یک تیم کامل و حرفه‌ای هستیم میتونیم موفق باشیم. نکته مهم دیگه اینه که ما باید تمام انواع چرخه حیات پروژه رو بشناسیم و بدونیم ذاتش چیه، چرا انتخابش کردیم و بهترین رو انتخاب بکنیم برای پروژمون. اگر بدونیم چه چرخه حیاتی مناسب ترین هست و همینطور مدیریت پروژه بر اساس اون چرخه حیات رو بلد باشیم، موفق شدیم. نکته بعد برنامه‌ریزی. دوستان عزیز، برنامه‌ریزی فقط مربوط به تایم منیجمنت یا اسکیجول نیستش. مربوط به بخش برنامه‌ریزی ما نمیشه. برنامه‌ریزی یعنی برنامه‌ریزی درست برای کل پروژمون. و مهمترین نکته بعدی تحویل پروژه بر اساس چیزی که از ما خواسته شده، یک تحویل درست. ممکنه ما خیلی فعال باشیم، خیلی کارا انجام بدیم، اما تحویل درستی نداشته باشیم که این خودش به معنی شکست پروژه است. نکته مهم دیگه اینه که ما چطور خود کار پروژه رو یا پروژکت ورک رو برنامه‌ریزی می‌کنیم و اجرا میکنیم و از همه مهمتر چطور اون رو اندازه‌گیری میکنیم. اندازه‌گیری درست خیلی مهم هستش. ممکنه اون معیاری که ما به کار میبریم برای اندازه‌گیری پروژه کاملا اشتباه باشه. و نکته آخر عدم قطعیت. مدیریت قطعیت اصلا به معنای مدیریت ریسک نیستش. مدیریت عدم قطعیت و شناسایی ذات عدم قطعیت چیزی فراتر از مدیریت ریسک هستش. دوستان عزیز، تا اینجای کار 12 تا اصلی ورژن جدید رو یاد گرفتیم، 8 حوزه عملیاتی رو یاد گرفتیم، یعنی باهاشون آشنا شدیم و قراره توی ویدیوهای بعدی بریم تو دل این آیتم ها تا ببینیم به صورت حرفه‌ای در اونها چه اتفاقاتی میفته. خیلی زود میبینمتون و بسیار سپاسگزارم که با من همراهید. خدا نگهدار.